سلام و درود خدمت شما دوستان عزیز و علاقمندان به فال پاسو. دوستان گلم، این بخش از ویدیومون میخوام با سری کارت های خشت آشناتون کنم. خیلی خوشحال میشم و انرژی میگیرم از اینکه سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو بزنین و کامنت بذارین. خیلی خوشحالم میکنین. دوستتون دارم و میخوام با سری ورق های خشت آشناتون کنم و بگم معنیاشونو که راحت‌تر بتونید برای خودتون یا شخصی راحت‌تر فال بگیرید. بعدم خب با آس خشت شروع میکنیم. با آس خشت. آس خشت چی میگه؟ آس خشت کلن برای موقعیت کاری، امضا، سند ازدواج، سند ماشین، سند خونه، کلن به این موارد دلالت میکنه. دو خشت. دو خشت یعنی شک و دودلی، تردید. کلا کسی که مثلا دودله یا شکی تردیدی داره در مورد کسی. البته بستگی به ورق کناریش هم داره که کدوم ورق کنارش بیاد. سه خشت. سه خشت یعنی همکاری، شراکت در مورد مسائل مالی و کاری دلالت میکنه. چهار خشت کلا جابجایی مکانه. حالا میتونه مغازه باشه، شرکت باشه، خونه باشه، کلا مکانه، جابجایی مکانه کلا به این موارد دلالت میکنه. پنج خشت میگه؟ پنج خشت یعنی بگو مگو، اعصاب خورد کنی در مسائل مالی و کاری. شش خشت. شش خشت میگه؟ شش خشت یعنی مسیر و راه، کلا سفر کردنه، سفر کاری هم میتونه باشه. هفت خشت میگه؟ هفت خشت یعنی برگشت خوردن پولی که از دستتون رفته. حالا بعضی جاها معنی هشدارم میده، یعنی به کسی هشدار میده. هشت خشت. هشت خشت یعنی مشاوره کردن، اظهار نظر خواستن و کمک خواستن از کسی. نه خشت. نه خشت میگه؟ نه خشت یعنی جلسه یا مکانی که در اون مکان در مورد مسائل کاری و مالی تصمیم گرفته میشه، مثل جلسه های کاری. ده خشت میگه؟ ده خشت یعنی پول کلان، پول زیاد، مثل ارث و میراث یا وام، کلا به این موارد دلالت میکنه. سرباز خشت یعنی پسری که پوستش روشنه و چشمای رنگی داره و وضعیت مالیش خوبه و مجردم هست. بیبی خشت یعنی کلا همون دختر خانم پوستش روشن و چشمای روشن و مجرد. شاه خشت یعنی شخصی متأهل، میانسال، با شخصیت، پولدار، حالا کارمند، یا اینکه مثلا به وکیل بودن طرف هم دلالت میکنه، حالا بعضی جاها. خب دوستان، اینم از سری ورق‌های خشت. دوستتون دارم، به خدای بزرگ میسپارمتون. انشالله تا ویدیو بعدی. خدا یار و نگهدارتون.